نام و نشانت را بگو و مرا راحت کن. باید در محضر خداوند عهد کنی. از آنچه میگویم با کسی سخن نگویی. عهد میبندم. من یوسف ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراهیم هستم. ای وای، وای بر من. ما پسرمو هستی. تو از نوادگان اسحاق و من از نوادگان اسماعیل ذبیح الله هستم. خدا منو نبخشه. این چه کاری بود که کردم؟ چرا تو را فروختم؟ من میدانستم ما پسرمو هستی و اصلا از فروش